از شخصیت‌هایی که خیلی کم بهش پرداخته شده لگولاسه، الفی قدرتمند و جنگنده که توی داستان ارباب حلقه ها نقش خیلی مهمی داشت. بله، امروز میخوام توی این ویدیو در مورد لگولاس که بعد از اتفاقات ارباب حلقه ها چه کاری انجام داد و کلاً سرنوشتش چی بود صحبت کنم. قبلش بریم یه تریلر از این شخصیت دوست داشتنی ببینیم و بریم برای داستانش. یه شخصیت بادک و خیلی دقیق با مهارتی بی همتا تو تیراندازی با کمال و دانش زیادش از سرزمین میانه ثابت کرده که یکی از با ارزش‌ترین افراد یاران حلقه تو وقایع ارباب حلقه هستش. لگولاس از پادشاهی الفا تو میرک‌وود هستش، با اینکه به خوبی میدونست که مردمش سرزمین میانه رو ترک میکنن، تنها روی کاری که باید انجام میشد تمرکز کرد. ولی بازم با پایان جنگ لگولاس هرگز از رفتن به سرزمین‌های جاویدان والینور اشاره نمی‌کنه. پس این سوال تو ذهنمون ایجاد میشه، بعد از وقایع ارباب حلقه ها چه اتفاقی برای این الف افتاد؟ الف‌های قلمروی جنگلی میرک‌وود معمولاً متهم می‌شدن که نسبت به دیگران تو سرتاسر سرزمین میانه کمتر از عقل خودشون استفاده میکنن و خیلی خلق و خوی خشن و تهاجمی تری دارن. اونا حتی گالوم رو به عنوان زندانی تو ماجراهای ارباب حلقه ها نگه داشتن که به احتمال خیلی زیاد تو فیلم شکار گالوم بهش اشاره میشه. اما بعداً توسط نیروهای ساورون مورد حمله قرار گرفتن و این اتفاق برای گالوم فرصت مناسبی برای فرار کردن بود. دقیقاً از این حمله به بعد بود که لگولاس برای گزارش وضعیت به ریوندل فرستاده شد. در حالی که بعضی از پادشاهی الفا از قبل قصد خروج از سرزمین میانه را داشتند، قلمرو وودلند بیش از حد درگیر جنگ‌های پشت سر هم بودش. بنابراین پس از شکست ساورون لگولاس به میهن خودش برمیگرده تا به بازسازی آسیب‌هایی که به خاطر حملات نیروهای تاریکی بود کمک کنه و در کل سر و سامونی به اوضاع بده. البته این اولین اقدامش پس از اتمام جنگ نبود، چون اون همچنین به کمک به بهترین دوست جدیدش یعنی گیملی هم تمرکز داشت. بعد از اینکه آراگورن تاجگذاری میکنه، لگولاس گیملی رو تا بقایای هلمز دیپ همراهی میکنه. تو درون غارها گیملی شروع به بنیانگذاری یه پادشاهی جدید دورف میکنه. این پادشاهی برای سکونت تمام دورف‌هایی که به خاطر جنگ بی خانمان شده بودن پایه‌گذاری شده بود. لگولاس به راه اندازی این پادشاهی کمک زیادی میکنه. در عوض گیملی موافقت میکنه که لگولاس رو تو جنگل فنگورن همراهی کنه. معلوم نیست لگولاس تا چه مدت با گیملی موند، اما در نهایت راه اونا از هم جدا میشه و به خونه خودشون برمیگردن. اما بعد از بازگشت به قلمروهای جنگلی، لگولاس میبینه که الف‌های میرک‌وود عجله‌ای برای ترک سرزمین میانه نداشتن
پس از بازسازی خونه خودش تعداد زیادی از اونا به گاندور سفر کردن و خدمات خودشونو به میناس تریت ارائه کردن که طبیعتاً پس از نبرد دشت‌های پلنور آسیب‌های بدتری دیده بود. با این حال هیچ الفی مجبور به موندن نبود. به خاطر همینم بود که بعضیاشون به سرزمین‌های جاویدان والینور رفتن، ولی خیلیاشون هم مثل لگولاس و پدرش شاه تراندویل به موندن تا زمانی که ممکن بود راضی بودن. در حقیقت لگولاس 120 سال دیگه تو اونجا موند تا سرانجام پس از مرگ دوستش آراگورن همراه با بیشتر اعضای خاندانش تصمیم به رفتن گرفت. لگولاس شروع به ساخت کشتی خودش تو سواحل گاندور کرد و با سرزمین میانه خدافزی میکنه. لگولاس جایی رو تو قایق به گیملی پیشنهاد میده تا همراهش به سرزمین جاویدان والینور سفر کنه که تو تاریخ الفا بی سابقه بود. هیچ دورفی هرگز به سمت غرب یا همون سرزمین‌های جاودان سفر نکرده بود. حتی شخصیت‌های دورفی که به اونا این فرصت پیشنهاد شده بود به سمت غرب نرفتن. ولی خب دیگه گیملی و لگولاس دوستی بسیار قوی داشتن و چون گیملی آرزو داشت زیبایی گالادریل رو یه بار دیگه ببینه، این دو با هم از سرزمین میانه دور شدن و دیگه هرگز تو سرزمین میانه دیده نشدن. بیشتر یاران حلقه به سمت سرزمین جاودان رفتن، مثل گاندور، فرودو، گالادریل، گیملی و لگولاس و سموایز گمجی. میشه گفت یه جورایی یه پایان خوش برای یاران حلقه. شما هم نظراتتون رو حتما برام کامنت کنید. تا یه ویدیو دیگه دوستتون دارم. خدافظ.